طرز تهیه آلبالو خشک فوق‌العاده خوشمزه در منزل. مواد لازم: آلبالو نیم کیلو، نمک 1 قاشق چایخوری، ربع انار 2 قاشق غذاخوری. ابتدا آلبالوها رو شسته و تمیز کرده، سپس آلبالوها رو در یک سینی مناسب بریزید و در کنار هم همه رو قرار بدید. دقت کنید آلبالوها رو هم انباشته نشن و همه کاملا در کنار هم قرار بگیرن. سپس سینی آلبالوها رو برای مدت 2 روز زیر آفتاب قرار بدید. بعد از 2 روز می‌بینید که مقداری آلبالوها خشک شدن. آلبالوها رو با قاشق به آرامی جمع کرده و داخل کاسه منتقل کنید. نمک و ربع انار رو به آلبالوها اضافه کنید و با استفاده از 2 قاشق به آرومی آلبالوها رو هم بزنید تا کاملا آلبالوها به نمک و ربع انار آغشته بشن. سپس دوباره آلبالوها رو به سینی برگردونید و با قاشق کاملا در کنار هم قرارشون بدید طوری که رو هم انباشته نشن. و دوباره سینی آلبالوها رو زیر آفتاب برگردونید. آماده شدن آلبالوها بستگی به نوع آبدار بودن آلبالوها و مقدار آفتاب داره. آماده شدن آلبالوها بین 1 روز تا 3 روز تقریبا زیر آفتاب طول میکشه. دقت کنید آلبالوها زیاد زیر آفتاب خشک نشن، چون بعد از اینکه اونا رو از زیر آفتاب برمیدارید کاملا سفت میشن. یک مقدار آلبالوها رو آبدار از زیر آفتاب بردارید. آلبالوهای من بعد از مدت 3 روز زیر آفتاب کاملا آماده هستن. اونا رو با یک قاشق داخل کاسه منتقل کنید و میتونید از مزه آلبالوها لذت ببرید. فوق‌العاده مزه خوش طعم و ترشی دارن این آلبالوها و به عنوان یک اسنک بسیار سالم میتونید استفاده کنید و لذت ببرید.